من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا مبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا فهم لنا إلا ما فهمتنا. از درس گذشته شبهاتی که یهود وارد می کردند اون شبهات را داشتیم می خواندیم. یکی این بود که اونها گفتند چرا جبرائیل امین حامل این پیام هست و حامل وحی هست، ما با ایشون مشکل داریم. نکته دوم در رابطه با قرآن بود که اونها می گفتند قرآن مثل تورات نیست، چونکه در تورات اجازه ندای غیر الله هست، به دلیل اینکه سلیمان غیر الله را می خواند. سلیمان چگونه می خواند؟ سلیمان نبی، سلیمان پیامبر، به دلیل اینکه سلیمان سحر می کرد، جادو می کرد. خب در جادو ندای غیر خدا هست، غیر الله هست. جادو بدون شرک، بدون ندای غیر الله ممکن نیست. قرآن کریم اینجا جواب میده. الله تعالی می فرماید که سلیمان جادو نکرد، سلیمان کارش جادو نبود، بلکه
شیاطین و جنات که در عهد سلیمان بودند و در زمان سیدنا سلیمان بودند، اون جنات چی می کردند؟ اون جنات و شیاطین جادو می کردند. و اتبعوا ما تتلو الشیاطین على ملک سلیمان، اینها پیروی کردند از آنچه که شیاطین و مردت الجن می خواندند على ملک سلیمان، یعنی فی عهد سلیمان، فی عهد ملک سلیمان، در عهد و در زمان پادشاهی سلیمان، در حالی که و ما کفر سلیمان، سلیمان خودش سحر نکرد. کفر یعنی سحر، سحر چی هست؟ کفر هست. سلیمان کارش جادو نبود. این آیت بفرمایید که چگونه حضرت سلیمان علیه السلام معروف شد و بنی اسرائیل ایشون را معروف کردند که جادو می کند و جادوگر هست. در زمان سیدنا سلیمان علیه السلام بازار جادو گرم بود، جادوگران زیاد بودند، بالخصوص مردت الجن و شیاطین کارشان جادو بود، آموزش جادو بود، مردم را تعلیم می دادن به جادو و فسادی ایجاد کرده بودند با جادوهای خودشان. حضرت سلیمان علیه السلام مطلع شدند. در همین زمان جنات کتابی هم نوشتند، شیاطین کتابی هم نوشتند که در اون کتاب تعلیم جادو بود، آموزش جادو بود و اون را در میان مردم پخش می کردند تا اینکه مردم جادو یاد بگیرند. سیدنا سلیمان علیه السلام مطلع شد، همه را جمع کرد، همه کتاب ها را جمع کرد، شیاطین را جمع کرد و تمام آنچه که جادو کرده بودند، جادو نوشته بودند، همه را زیر تخت خودش دفن کرد، جای دیگر از دست جنات نکرد و اینجا دفن کرد و شیاطین را به کار بست، جنات را به کار بست و همیشه کارهای سخت را که انشاءالله می خوانیم و کارهای مشکل را از شیاطین و از جنات می گرفت. لذا تا زمانی که سیدنا سلیمان علیه السلام زنده بود چیکار می کردند؟ اونها جرأت نداشتند که کاری بکنند، اونها در قید بودند، در بند بودند، در اسارت بودند. اما بعد از اینکه حضرت سلیمان علیه السلام فوت کرد، اولین کاری که جنات و شیاطین کردند خود سلیمان را بدنام کردند، در آوردند دفینه های جادو را، کتاب ها و صندوقچه هایی که درباره جادو بود و سلیمان اونها را دفن کرده بود، اونها را در آوردند و به مردم گفتند ببینید که سلیمان علیه السلام جادو می کرده. حتی چیزهایی از خود نوشتن، نوشتن مثلا کتب آصف ابن برخیا للملک سلیمان ابن داوود من زخائر کنوز العلم و غیره. اینها کلماتی، عباراتی از این قبیل که میخواستن نشان بدهند که وزیر سلیمان آصف ابن برخیا جادوگر بزرگی بود، اصلا سلیمان حکومتش را با جادو اداره میکرد و این قدرت بزرگی که داشت و غیر از جادو کاری دیگه نداشت. به این شکل حضرت سلیمان علیه السلام را چی کردن؟ بدنام کردن و اون جادوها را مجددن در میان مردم، آموزش جادو را پخش کردند. خب الله عز و جل، خب برای خود یهود هم ظاهر نشد و برای خود یهود هم مشخص نشد که این پیغمبر خدا کار جادو نمی کرده. این که ما می گوییم قرآن اخبار را دقیق تر، اخبار خود اونها را دقیق تر حتی از خودشون بیان می کند،
نمونش همینه، نمونش اعدام کردن عیسی هست. برای اونها خودشون مشتبه شد که چی شد. اینها هم باور کرده بودند که این پیغمبر خدا با جادو حکومت خودش را اداره می کرد. اما قرآن مجید آمد و واقعیت ها را چی کرد؟ ظاهر کرد. قرآن میگه و ما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا. سلیمان کفر نکرد، اما شیاطین بودند که کفر میکردند. کفر نکرد یعنی سحر، جادو، اما شیاطین بودند که کفر میکردند. یعلمون الناس السحر، به مردم جادو آموزش میدادند. به مردم چی آموزش میدادند؟ جادو یاد میدادند و میخواستند که مردم را گمراه بکنند، مردم در فساد گرفتار بشند. مردم جادو یاد میگرفتند، بین زن و مرد تفریق میکردند، زن و شوهر را از همدیگر جدا میکردند، بینشان اختلاف میانداختند. این کار کار شیاطین بود، چنانچه امروز هم شیاطین همین کارها را میکنند. خانه مردم را، زندگی مردم را خراب میکنند و عرض کنم مردمی که راحت هستند راحتشون را از اونها میگیرند و آرامش را ازشون میگیرند. این کار کار شیاطین از قدیم بوده و هنوز هم ادامه خواهد داشت. اما مختصری اینجا من خدمت شما در رابطه با جادو عرض بکنم. یکی هست شعبدبازی. شعبدبازی، شعبدباز چیکار میکنه؟ با یک سری حرکات بسیار عجیبی و حرکات سریعی که انسان متوجه نمیشه، به هر حال کار خارق العاده نشان میده و مردم فکر میکنند که چه کمالی، چه هنری دارد نشان میده. این شعبدباز است، این جادوگر نیست، این جادوگر نیست. این با مهارتی که دارد، با هنری که بلد هست، به هر حال در لحظه، در یک آن واحد یک چیزی را جابجا کرد، مردم ندیدن، بعدن از جای دیگه در آورد. این شعبدبازی، میخواستم در ابتدای بحث جادو عرض بکنم که این غیر جادو هست. جادو چیه؟ جادو اونه که در جادو اولین کاری که میشه، اولین شرطی که هست، غیر الله خوانده میشه، از غیر خدا استمداد میشه و از ارواح خبیثه استعانت صورت میگیرد. در جادو از ارواح خبیثه چیه؟ از جنات، از مرده، از شیاطین مرده استعانت گرفته میشه و یک سری وظایف شرکیه خوانده میشه. یکی جادو دو تا ویژگی داره. یکی این که در اون استمداد غیر الله هست و دوم این که در جادو بیشتر که جادو انجام میگیرد با اشیاء نجس، پلید، ناپاک. مثلا جادو بلا تشبیه با ادرار، جادو با خون، جادو با ادرار سگ و حیوانات، با ادرار حیوانات. تا کسی بود در سالهای گذشته میگفت در همین زاهدان یک کسی هست که به هر حال سگی را پرورش میده و فقط کارش اینه که ادرارش را میگیره، ادرارش را میگیره، ادرارش را به جای میفروشه. هستند کسانی که ادرارش را میگیرند و بعضی این ادرار را میبرند، نمیدونن چه کار میکنن، پودری ازش درست میکنند و بعد با اون پودر کلمات جادو را مینویسند و جادو میکنند. لذا در جادو این دو چیز حتما هست، یکی که جادو با شیء نجسی انجام میگیرد بلا تشبیه گاهی منی، و دوم این که جادو، در جادو استعانت از چی هست؟ از غیر خدا هست. جادو در جادو حتما شرک هست، بدون شرک جادو انجام نمیگیرد.
چنانچه علامه آلوسی میگه و یستعان فی تحصیله بالتقرب الى الشیطان، در تحصیل جادو چه استعانتی هست، چه کمکی هست؟ تقرب به سوی شیطان، به ارتکاب القبائح، که انسان کارهای قبیح و نجس و زشت را انجام میده. خب چه زمانی انسان به شیطان نزدیک میشه؟ زمانی که انسان خودش را نجس بکند، زمانی که انسان خودش را ناپاک بکند، زمانی که انسان کار فساد انجام بده، بلا تشبیه کارهای بی افتی انجام بده. لذا جادوگر هیچ وقت کار خوب انجام نمیده. زمانی اگر نماز بخواند خود تقرب شیطان حاصل نمیشه، تباعد عن شیطان حاصل میشه. پس با کارهای قبیح اگر کسانی بلا تشبیه زنا میکنند و جادو میکنند، هم عجیب نیست، جادوشون اثر بیشتری دارد. به ارتکاب القبائح قولا کالرقى التي فيها الفاظ الشرك، قولا یعنی هم قبائح انجام میدند، مثل رقیه هایی که در اونها الفاظ شرک هست. این روش جادو هست. شاه عبدالعزیز رحمه الله، محدث دهلوی، کسی که به هر حال در این فن تقریبا بیشتر نوشتن، شما در مسئله اله در مقدمه هم خواندید که بیشتر عبارت ها در این باب از شاه عبدالعزیز رحمه الله بود، در باب تخصص جن و جنیات و چگونه اونها را مردم گمراه میکنند و چگونه مردم استعانت میکنند به اونها. حضرت شاه عبدالعزیز رحمه الله بیشتر مهارت دارد و بیشتر در این باب نوشته. ایشون در تفسیر خودشون نوشتند جادو 13 قسم دارد، بعضی گفتن 15 قسم، جادو 13 قسم دارد، چون که کتابشون به فارسی هست. در همه شرک و ندای غیر الله وجود دارد و نیز غیر الله را قادر و عالم الغیب می دانند و فرمود جادوگر باید کشته شود و جنازه اش خوانده نشود و در قبرستان مسلمین دفن نشود، چون که جادوگر حقیقی واقعا کافر است. قرآن هم میگه و ما کفر سلیمان، یعنی و ما سحر سلیمان. پس سحر چی است؟ کفر هست. سحر شرک صریح است. سحر نجاست است. استمداد از شیاطین است. لذا این حقیقت جادو هست. الله عز و جل می فرماید که سلیمان جادو نکرد. و ما کفر سلیمان ولكن الشياطين كفروا اما شياطين کفر کردند يعلمون الناس السحر، مردم را سحر آموزش میدادند، جادو آموزش میدادند. وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، این هم اتفس بر تطل الشياطين، یعنی واتبعوا ما انزل على الملكين، این مردم پیروی کردند از چه چیزی؟ از آنچه که نازل شد بر دو ملک، بر دو فرشته در شهر بابل، یعنی هاروت و ماروت. خب این هاروت و ماروت چه کار می کردند؟ ببینید من اینجا چند قول خدمت شما عرض می کنم که مفسرین نوشتند. یکی قولی که عموم مفسرین ما نوشتند و بر این اعتقاد و باور هستند، اون اینه که در زمانی بعد از سیدنا سلیمان علیه السلام، وقتی که مردم، پیغمبری اون زمان نبود، وقتی که مردم همه به جادو روی آوردند، جنات کتابهای جادو را پخش کردند و
همه به هر حال جادوگر شدند. فرق جادو و معجزه حتی مشخص نبود، به پیغمبران هم جادو را نسبت می دادند. مردم گمراه شدند، نبوت را هم نوع جادو می دانستند. خداوند تعالی دو ملک را فرستاد در میان مردم بیایند، به مردم آموزش بدن، بگن که جادو چیه و چی معجزه چیه. لذا جادو را یاد می دادند و حقیقت جادو را برای مردم می گفتند. اما وقتی که جادو یاد می دادند، به مردم می گفتند ببینید از آنچه که ما به شما یاد می دهیم سوء استفاده نکنید. اما مردم سوء استفاده کردند. چیکار کردند؟ فیفرقون بین المرء و زوجه. عنایت فرمودید. پس بر اساس آنچه که عموم مفسران میگویند، اینها دو ملک بودند. چنانچه آلوسی میگه هذان الملکان انزلا لتعلیم السحر. این دو ملک و این دو فرشته فرود آمدند برای آموزش سحر. ابتلاء من الله تعالی للناس، ابتلاء من الله تعالی للناس، به خاطر اینکه خدا از طرف خدای تعالی مردم را چکار بکنه؟ امتحان بکند. ابتلاء من الله تعالی للناس، روح المعانی. خب پس اینها آمدند تا مردم فرق سحر و جادو را بدانند. اون چی که در تفاسیر ما هست همینه. اما یک داستان دیگری که داستان اسرائیلی هست و متاسفانه در تفاسیر ما و نکه در روایات حتی زیاد آمده، در روایات حدیثی هم زیاد هست، حتی به قدری زیاد هست که همه مفسران این را رد کردند. اما بعضی از مفسران بنام چنان متاثر شدند، میگه درسته که این روایت ها روایت های ضعیفی هست، ولی از بس که طرقش زیاده انسان یه مقدار شک دارد که نکند این صحیح نباشد. یعنی بعضی از مفسران حتی از بس که طرق این روایت ها زیاد هستند مشکوکی که این روایت روایت درستی نباشد. خب این روایت چی هست؟ این روایت اینه، همونی که در میان عوام مردم هم معروف هست، که اینا دو تا فرشته بودند و اینها مسخره کردند انسانها را، بشر را، گفتند اینا چطور گناه میکنند، چقدر معاصی میکنند، چه جنایت های انجام میدهند. خداوند عزوجل نپسندید این غرورشان را، کبرشان را. خداوند گفت شما اگر اونجا هم باشید زمین، شما هم این کارها را میکنید. اونا گفتن ما هرگز این کار را نمیکنیم. لذا خداوند به این دوتا فرشته چی داد؟ عرض کنم که غریزه های انسانی و فطرت های بشری، که اینها به هر حال همین غریزه که انسان دارد، نیازی که انسان دارد، نیاز به خورد و نوش دارد، نیاز به هر حال ارضای شهوات دارد، این غریزه ها را در میان اینها چیکار کرد؟ ایجاد کرد و اینها را دستور داد که روزانه بروند برای مردم حل و فصل بکنند، قضاوت بکنند. اینها هر روز می آمدند روی زمین و به کارهای مردم و به امور مردم می رسیدند، رسیدگی می کردند. این فرشته ها چند وقتی که کار کردند، آخر زنی بسیار بلا تشبیه زیبا رو، بسیار عرض کنم که زیبا، پیش اینها آمد و مشکلی داشت. اینها وقتی که این زن را دیدند، هر دو فریفته شدند، هر دو عاشق شدند و اون زن را ترغیب دادند به طرف کار حرام، طرف کار بد. اون زن گفت که من به شرطی آماده هستم که من شوهر من را از اول بکشید که شوهرم
مانع هستش. به هر حال شوهرش را کشتند. بعدا اون زن گفت که باید برای بت من هم سجده بکنید، خدای من. اینها رفتند خدایش را هم سجده کردند و آخر وقتی که نوبت رسید که با اون زن نزدیکی بکنند، اون زن گفت که آخرین شرط من اینه که این اون چه که شما میخوانید و هر شب به آسمان میرید اون کلمه را به ما یاد، به من یاد بدهید. اونا گفته این اسم اعظم هست، اسم اعظم را هم به او یاد دادن. اون زن اسم اعظم را خواند و رفت، به آسمان رفت و الان ستاره زهره میگن همون زن هست. ستاره زهره داریم نه؟ ستاره به نام زهره، زهره و عطارد و زحل و این همون زن هست. اینها را خداوند عز و جل مؤاخذه کرد، اینها عذرخواهی کردن. خداوند فرمود نه، شما هم شرک کردید، هم قتل کردید، هم اراده زنا. شما آیا در قیامت عذاب میخواهید یا الان؟ اینها گفتن خدایا در همین دنیا ما عذاب میخواهیم. خداوند تعالی اینها را در شهر بابل در چاهی آویزان کرد و اینها تا قیامت آویزان هستن، شکنجهشون همین است تا قیامت که این عذاب را بکشن، بعد از اون تمام میشه. این داستان هست که این داستان یک داستان به تمام معنا اسرائیلی هست، از اسرائیلیات نقله. اگر در کتابهای ما هم باشد، چون بعضی هستن که نسبت دادن به عبدالله ابن عمر غالبا به رسول الله صلی الله علیه و آله، اما این غلطه. عبدالله ابن عمر از کعب احبار گرفت. اگر صحابه هم نقل میکنند و روایت میکنند، تحقیق همینه که از طریق کعب احبار. کعب احبار هم گناهی ندارد، عالم یهودی است، از کتابهای یهودیان. کتابهای یهودیان همه کتابها چی هستند؟ کتابهای محرفی هستند. خب الان ما هم بگیم لا نصدق ولا نکذب، نخیر، این از اون موارد لا نصدق ولا نکذب نیست. لا نصدق ولا نکذب جایی میگیم که جریانی باشد که اون جریان با عقاید اسلامی، با اصول دینی ما مخالف و معارض نباشد. این هر دو مسئله که از تورات ثابت باشند یا از روایت های اسرائیلی ثابت باشند، این هر دو مسئله، هم مسئله جادوی سلیمان و هم این داستان دروغین هاروت و ماروت، این هر دو مسئله با صریح قرآن مجید، با آیات صریح مخالفند. با آیات صریح چیند؟ مخالفند. حضرت سلیمان علیه السلام پیغمبر خداست. ما معتقدیم که پیغمبران معصوم هستند. الله عز و جل می فرماید لا ینال عهدی الظالمین، عهد من یعنی نبوت به ظالمین نمی رسه. کسانی که ظلم می کنند، کسانی که گناه می کنند. مختصرا درباره عصمت انبیاء هم انشاءالله برای شما عرض می کنم، صحبت می کنم. کسانی که پیغمبر هستند گناه نمی کنند. خب این روایت اسرائیلی میگه که سلیمان علیه السلام جادوگری میکرد، یعنی کفر. آیا باید اینجا بگیم لا نصدق ولا نکذب؟ نه خیر، این را باید به دیوار زد، بگیم این دروغ محضه. یا اینکه در رابطه با هاروت و ماروت بگیم که اینها به هر حال فرشتگانی بودن، چنین کردن، از اسرائیلیات هست، لا نصدق ولا نکذب. نه خیر، این مخالف صریح قرآن مجید است. الله عز و جل در چند جا درباره فرشتگان میگه لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون. اینها خدا را نافرمانی نمی کنند، اینها ذره خطا نمی کنند، ذره اشتباه نمی کنند. و از چطور به طرف اینها نسبت بدیم؟ هم قتل را، هم زنا را، هم
عرض کنم که سجده غیر الله را همه اینها را با یک داستان بیاییم چی بکنیم؟ ثابت بکنیم. لذا این داستان را میگیم این دروغه، این موضوع هست، این کذبه، این از اون اسرائیلیاتی است که نمیشه در مقابل این چی کرد؟ سکوت کرد. اما جای تأسف هست که تفاسیر ما هم این را نقل کردند. لذا تأکید میکنم که اگر در تفسیر معتبری دیدید که این داستان هست قبول نکنید. در تفاسیر اسرائیلیات هم فراوان هست. لذا در پایان این بحث که هنوز این بحث ادامه دارد، پایان نیست، همین بخشش، من عبارت علامه اندلوسی را میخوانم، تفسیر بحر المحیط را درباره همین روایت. ایشون میفرمایند اعلم ان هذه الروایه فاسده مردوده، اعلم ان هذه الروایه فاسده مردوده، این روایت چی هست؟ فاسد و مردود هست، غیر مقبوله، مقبول نیست. لانه ليس في كتاب، لانه ليس في كتاب ما يدل على ذلك، در هیچ کتابی نیست که به این روایت را تایید بکند و بر این دلالت بکند. بل فيه ما يبطلها، بلکه در کتاب هست آنچه که این روایت را باطل می کند. ها این عبارت کبیر بود، عبارت اندلوسی بعد میاد، کبیر. اندلوسی میگه و هذا كله لا يصح منه شيء، و هذا كله، این همه نقل هیچ چیزی ازش صحیح نیست. والملائکه معصومون، ملائکه معصوم هستند. لا يعصون الله ما امرهم، خدا را نافرمانی نمی کنند. لا يعصون الله ما امرهم و يفعلون ما يؤمرون، بحر المحیط. خب پس در رابطه با این روایت که روایت بگیم زهره، لذا عرض کردیم که این روایت چی هست؟ کذب محض است، دروغ محض است و روایت فاسدی هست. این دو تا بزرگواران امام رازی و علامه اندلوسی هر دو تصریح کردند. اما من میپردازم به اون روایت اولی که عموم مفسران نوشتند، هم اساتید ما میگفتند، هم روح المعانی نوشته. اون روایت هم به دل نمیخورد. این را اگر شما به تفردات بنده بیارید هم میتونید که این روایت هم روایتی هست که در تفاسیر نوشته، اصلا همخوانی ندارد با آموزه های ما. چطور؟ ما الان خواندیم که صورت های سحر و جادو همه صورت های چی هستند؟ شرک. اون وقت ما بیایم بگیم که خداوند تعالی چیکار کرده؟ دو تا فرشته فرستاده که به مردم آموزش بدند که مردم فرق جادو چی را بدانند؟ جادو و معجزه را بدانند. آیا یعنی این به نظر شما میتونه صحیح باشه؟ خداوند که همه انبیا را میفرسته که مردم شرک نکنند، باز جادو که در اون شرک هست میفرسته که باز جادو یاد بگیرند، و باز هم اون هدف قرآن میگه برآورده نمیشه. هدف چی بود؟ هدف این بود که عرض کنم خدمتتون که مردم به فساد مبتلا نشند، به طرف جادو نرند، معجزه را جدا بکنند. ولی باز هم مردم چی کردن؟ فیفرقون بهی بین المرء و زوجهی، بین انسانها و بین همسرانشون تفریق ایجاد میکردن. یعنی اون هدف برآورده نشد، پس بی خود العیاذ بالله خداوند ملک فرستاد. خب می توانیم بگیم امتحان الهی بود و آزمایش، ولی خداوند عزوجل با سحر و با جادو امتحان بکند، این زیاد. اصلا انسان نگاه می کند با روح قرآن،
بر روح وحی الهی همخانی ندارد. لذا با عرض معذرت این را هم بنده قبول ندارم. چی هست؟ خیلی تفحص کردم ببینم که بقیه مفسران چی میگویند، تفاسیر دیگه چی میگویند، تا اینکه در کتابی اقوال بعضی از مفسران که اونها هم اقوال خودشون هستند، اقوال خصوصی و تفرداتشون هستند، اون اقوال به دست آمد و مقداری از اون اقوال انسان بیشتر چی میشه راحت میشه که اون اقوال نسبت به این قول اونا چی هستن؟ بهتر هستن. اولین قول و اولین ارز کنم نظر مال محقق عصر یا امام العصر علامه انورشاه کشمیری رحمه الله هست. ایشون می فرماید که و ما انزل علی الملکین، همونطور که گفتیم ما موصوله هست، و اتبعوا ما تطلو الشیاطین علی ملک سلیمان و ما کفر سلیمان، ها و اتبعوا ما تطلو الشیاطین و ما انزل علی الملکین. اینا پیروی کردن از آن چی که بر ملکین نازل شد. خب اینجا قرآن نگفته بر ملکین چی نازل شد، نگفته بر ملکین سحر نازل شد، ملکین سحر آوردند، نه، بلکه ایشون معتقد هستند که این دوتا فرشته بعد از وفات حضرت سلیمان شیاطین به انسانها سحر آموزش دادند و سحر یاد دادند، جادو یاد دادند و انسان ها شیاطین را غیبدان می دانستند. با سحر و با جادو انسان ها شیاطین را چی می دانستند؟ غیبدان می دانستند. در این زمان پیغمبری دیگر وجود نداشت. خداوند تعالی برای هدایت و نجات بنی اسرائیل دو فرشته فرستاد. این فرشتگان چی به مردم آموزش دادند؟ این فرشتگان به بنی اسرائیل اسما و صفات الهی را که از تورات مأخوذ می شدند، اسما و صفات الهی را که از تورات مأخوذ می شدند، از تورات گرفته می شدند، اینها اونها را به مردم یاد دادند. به مردم چی یاد دادند؟ اسما و صفات الهی را، که این اسما و صفات الهی در مقابل سحر بود، ضد سحر بود. الان هم آیات قرآن مگر در مقابل سحر نیست؟ جادوگر جادو می کند، دیندار معوذتین را می خواند، رسول الله معوذتین را نخواند در مقابل جادو؟ لذا اینها چیکار کردند؟ اسما و صفات الهی را گرفتند در مقابل سحر به مردم یاد دادن که این را علم الاسرار میگویند. علم الاسرار یا علم اسماء و صفات الهی. و زمانی که فرشته ها اونها را یاد میدادند، توصیه میکردند به اونها که وقتی که حقیقت بر شما منکشف شد و حق و باطل را تشخیص دادید، شناختید این حق است، این نام خداست، چقدر برکت دارد، چقدر تأثیر دارد، اون جادو هست. لذا توصیه کردن که هرگز به طرف جادو نروید و کتاب الله را پشت سرتون نیندازید، شما به کتاب الله عمل بکنید. و گفتند که اگر این کار را کردید، به طرف جادو رفتید، کتاب الله را انداختید، کافر میشید. چون ما این کلمات را میگیم تو آیه اینها هست، فلا تکفر. اگر کتاب الله را پشت سر انداختید و دنبال جادو که شیاطین یاد میدهند رفتید، کافر میشوید.
وگفتن گویا وجود ما امتحانی هست، انما نحن فتنة، نه وجود ما امتحانی هست که بعد از آمدن ما و تعلیم ما دیگه تابع شیاطین نباید بشید. خداوند ما را فرستاده دیگه تابع ما بشید، یعنی نامهای الهی را، اسما و صفات الهی را که ما به شما یاد می دهیم باید دیگه به طرف سحر و جادو هرگز نروید. اما بنی اسرائیل چیکار کردند؟ سوء استفاده کردند، به طرف جادو رفتند، کفر کردند، با وجود اینکه فرشتگان به اونها چیزهای خوب خوبی یاد دادند. متوجه شدید؟ پس این تفسیر واقعا با آموزه های قرآن مجید تعارضی ندارد، تناقضی ندارد. در این تفسیر چی هست؟ یاد دادن سحر نیست، در این تفسیر یاد دادن اسماء و صفات الهی هست، یاد دادن نام الله هست در مقابل جادو. اما تفاسیر دیگری هم هست. یک تفسیر دیگر اینه که ما مای نافیه هست، این فراء نحوی امام فراء گفته و ما انزل علی الملکین، این ما مای نافیه هست، یعنی میگه و ما انزل علی الملکین، بر دوتا فرشته یعنی هاروت و ماروت چیزی نازل نشد، بلکه شیاطین بودن که مردم را سحر یاد میدادند. پس این تفسیر سوم میگه، یا تفسیر چهارم با اون تفسیر موضوع، این تفسیر چهارم میگه که و ما کفر سلیمان، سلیمان هم جادو نکرد، و ما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت، بر ملکین در شهر بابل یعنی هاروت و ماروت چیزی به نام سحر نازل نشد. و تفسیر چهارم را خدمت شما عرض می کنم، آخرین تفسیر یا تفسیر پنجم میشه. اون این هست که بنی اسرائیل می گفتند بر دو ملک هاروت و ماروت چی نازل شده؟ سحر نازل شده، و اونها به مردم سحر یاد می دادند. اینجا امام قرطبی و امام ابن جریر می گویند که این ما نافیه هست، و هاروت و ماروت دوتا شیطان بودند، دوتا فرشته نبودند. اصل آیه این طور است و ما انزل علی الملکین ببابل، در شهر بابل بر دو ملک اونطوری که در میان بنی اسرائیل معروف است چیزی نازل نشد، یعنی ما انزل شی هاروت و ماروت اتفس از چی ببخشید بدل هست از شیاطین، و اتبعوا ما تتلو الشیاطین، اینها پیروی کردند از آنچه که شیاطین میخواندند. اینها دو تا معلم سحر بودند، دو تا معلم جادو بودند. ما تتلو الشیاطین، آنچه که شیاطین میخواندند، یعنی که یعنی هاروت و ماروت، یعنی هاروت و ماروت. اما این هاروت و ماروت سحر آموزش میدادند و خودشون شیطان بودند و زندگی مذهبی بنی اسرائیل را هدف قرار دادند و بیگفتند که اگر شما از ما سحر یاد گرفتید کافر می شوید. اما بنی اسرائیل چنان گمراه بودند که با وجود این جمله هم چی می کردند؟ سحر یاد می گرفتند. پس بر اساس این تفسیر میشه که و اتبعوا ما تتلو الشیاطین، یعنی هاروت و ماروت، این هاروت و ماروت و ما یعلمانه، هیچ کسی را آموزش نمی دادن، حتی می گفتن ما چی هستیم؟ ما فتنه هستیم، ابتلا هستیم، اگر جادوی ما را یاد گرفتید کافر می شید. اونا می گفتن پروایی نیست، کافر شدند. خب ما اگر این سه تا تفسیر بودن، یکی مال علامه قرطبی بود، یکی مال امام فراء بود، یکی مال علامه انورشاه کشمیری بود، اگر این سه تا تفسیر را هر یکی را بگیریم زیاد مشکل پیدا نمیشه. اما اون تفسیرهایی که عموم مفسران گفتند که این دو تا فرشته آمدند و اینها چیکار کردند؟ اینها مردم را آموزش دادند،
آموزش سحر دادند، این با عرض کنم که وحی کلام الهی با وحی الهی و با روحیات وحی همخوانی ندارد. اما یک قرائت دیگری هم هست از ابن عباس رضی الله عنهما که قرائت متواتر ملکین هست، اون هست ملکین، اون چی هست؟ ملکین. اگر اون قرائت را بخوانیم وقت مشکلی پیدا نمیشه. ملکین یعنی دوتا پادشاه، دوتا رئیس. اون وقت همین تفسیری که قرطبی کرده و ابن جریر کرده، این تفسیر چی هست؟ درسته. این تفسیر درسته، یعنی آنچه که نازل شد بر دوتا پادشاه یعنی هاروت و ماروت، یعنی این دوتا پادشاه چیکار میکردند؟ اینها مردم را جادو آموزش میدادند. خب ما اکنون بر اساس همون تفسیری که علامه انورشاه کشمیری کرده ترجمه میکنیم. الله تعالی میفرماید واتبعوا ما تتلو الشیاطین، بنی اسرائیل پیروی کردند از آنچه که شیاطین میخواندند. مردت الجن و هو قول الاکثرین، روح المانی گفته. شیاطین کیا هستند؟ جنات متمرد. بنی اسرائیل از آموزه های جنات متمرد علی ملک سلیمان که در زمان سلیمان اونها سحر می کردند پیروی کردند. و ما کفر سلیمان، اما خود سلیمان علیه صلات و السلام سحر نکرد، جادوگری نکرد، کفر نکرد. ولیکن الشیاطین کفروا، اما شیاطین بودن که کفر کردن. چگونه کفر کردن؟ یعلمون الناس السحر، آموزش دادن مردم را سحر، مردم را جادو آموزش دادند. و همچنین بنی اسرائیل پیروی کردند. و ما انزل علی الملکین، آنچه که نازل شد بر دو فرشته. چه نازل شد بر دو فرشته؟ اسماء و صفات الهی که گرفته شده از تورات بودند در شهر بابل، یعنی هاروت و ماروت. و این دو فرشته و ما یعلمان من احد، آموزش نمی دادند هیچ کسی را. حتی یقولا، حتی که می گفتند، احتیاطا می گفتند، انما نحن فتنتون، ای مردم ما آزمایشیم برای شما. الفتنه الاختبار والامتحان، ابو السعود، ما امتحانیم، ما آزمایشیم، ببینید که به این اسماء و صفات الهی شما عمل بکنید، به طرف جادو نروید. فلا تکفر، یعنی بعد از واقعیت، بعد از اینکه حقیقت را فهمیدید دیگه کفر نکنید، یعنی سحر نکنید. اما مردم چی کار میکردن؟ آموزش میگرفتن از اونها آنچه که تفریق میکنن به وسیله آن بین زن و شوهرش. ببین امروز هم هستن کسانی که بین مرد و زن جدایی میکنند. مرد رفته زن دوم گرفته، زن دیگه گرفته، لذا میروند چی کار میکنن؟ بین مرد و زن تفریق ایجاد میکنن، مرد را دیوانه میکنن، جادو میکنه. یه مردی میاد سه زنش را در یک شب طلاق میده، بعد قسم یاد میکنه که من اصلا اراده ای نداشتم، نمیدونم چی شد. یعنی چنان به هر حال گمراه میکنن مردم را و چنان تفریق ایجاد میکنن که از اون کار بنی اسرائیل هم بدتر. لذا انسان برای مقاصد سوء، برای مقاصد بد، حتی از آیات قرآن اگر استفاده بکند، هم حکمش همینه که این گناه کبیره است. یا یک انسانی را فریفته می کند. بعضی عاملها هستند، اینجا کمتر هستند، از طریق جنات اورادی منترهایی می خونند و هرچی که انسان ها برن فقط پول خودشون را می گیرند. در تفسیر مولانا عبیدالله سندی جریانی دیدم که یک عاملی بود، اونجا عامل میگوین اونهایی که تعویز نویس و دعا نویس هستند، عاملی بود، هر کسی که برای هر هدفی میرفت مینوشت، هم خیلی وارد بود، تأثیر میگذاشت. و کسی میامد میگفت که من عاشق کسی هستم، خب مینوشت، اون طرف سرگردان میشد و چیکار میکرد؟
می آمد پیش همون عاشق به اصطلاح پیش طالب. آخر یک کسی می خواست که این عامل را مجبور و وادار بکنه به توبه و نشان بده که چه کار بدی داره می کنه. آمد گفت که من عاشق یک دختری هستم و شما بنویس که بیاد پیش من سرگردان بشه، به هر حال تعویزت اثر بکنه. این عامل گفت که اسمش را و اسم پدرش را مادرش را گفت روم نمیشه اسمش را بگم. گفت خب بنویس روی کاغذی. اون نوشت روی کاغذی اسمش را، اسم دختر خود عامل را نوشت. این عامل متوجه نبود که این دختر خودم هست، لذا عامل برش نوشت. بعد از چند روزی دخترش دیوانه شد، خانه پدر را ترک کرد و رفت پیش اون. بعدن عامل متوجه شد که چه کار بدبختانه ای داره میکنه، خونه مردم را خراب میکنه و به جان و مال و آبروی مردم داره تعرض میکنه. بعد از اون توبه کرد، گفت که دختران بقیه مردم هم دختران خودم هستن و این کار را ترک کرد. اینم جریان نوشت مولانا. الان خیلی از افراد هستن متاسفانه که این کارها را میکنن، این کارها کارهای بنی اسرائیلی هستند، اینها درست نیستند. اینقدر انسان دنبال دعا نویس ها و تعویز نویس ها برای حب و برای جدایی و برای فلان و برای فلان، حتی الان کارت دارن، کارت چاپ میکنن، کارت ویزیت، کارت های تبلیغاتی که مولانا فلان و عامل فلان و این دعا مینویسه. به هر حال ببینیم اینها از کجا آمده پیش در دین اسلام. لذا الله میفرماید که فیتعلمون منهما خیانت یهود، آموزش می گرفتن ما یفرقون به بین المرء و زوج، چیزهایی را که بین انسان و بین همسرش جدایی ایجاد می کردن. اما خداوند می فرماید که تا زمانی که خدا نخواد اینا اثری جدف شبعه، مگر جادو اینقدر اثر دارد، اینقدر نافع و زار هست؟ الله می فرماید و ما هم بضارین به من احد الا باذن الله، به وسیله این عمل نمی توانند ضرر برسانند من احد هیچ کسی را الا باذن الله، مگر باذن الهی، به اجازه الهی. و یتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم، آموزش میدن آن چیزی را که یضرهم ضرر میرساند آنها را، ولا ينفعهم هیچ نفعی برایشان ندارد. ولقد علموا لمن اشتراه ما له فی الآخرة من خلاق. الله عز و جل اینجا تقبیح این عمل را، قباحت این عمل را، زشتی این عمل را به صورت بلیغی بیان می فرماید. الله می فرماید این علما می دانند، این علماء یهود، اونهایی که این کارها را انجام می دهند، بین انسانها تفریق و جدایی ایجاد می کنند. ولقد علمو، به درستی که لمن اشتراهو، هر کسی که این را خریده، هر کسی که این را انتخاب کرده، اختیار کرده، ما له فی الاخرت من خلاق، نیست برای او در آخرت هیچ سهمی، هیچ نصیبی، آخرت سهمی ندارد، سهم این همین دنیایش هست. ولبئس ما شروا به انفسهم، بسیار بد است آنچه که فروختن، شروا به معنی باعو، فروختن به وسیله انفسهم، انفسهم تفسیر بحر المحیط نوشته بئس ما به ما باعوا به حظوظ انفسهم، بسیار بد است که فروختن حظ نفسشون را. حظ نفس هر یک از ما چیه؟ سهم نفس ما بهشت هست یا نیست؟ این سهم بهشت خودشون را فروختند. بئس ما باعوا به حظوظ انفسهم السحر، به چی فروختن؟ به جادو. بحر المحیط لو کانو یعلمون، این تمنی هست، کاش می دانستن چه خساره و چه ضرر بسیار بزرگی. خب این علماء یهود بودند که اینها کارشان کار چی بود؟ جادوگری بود. از آن دو
فيتعلمون منه. وعرض کردم اونها میگفتند که از این اسماء و صفات الهی سوء استفاده نکنید. اونها همونطور که عرضیم بسا افرادی هستند که از آیات الهی هم سوء استفاده، تأثیرات خودشون را دارن. اونها گفتند که اینها را برای کار خیر استفاده بکنی، برای اینکه جادو را دفع بکنی، ولی اونها سوء استفاده کردن. به وسیله اونها تفریق بین المرء و زوجه می کردن. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا مبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا مبراس نور فيه السعادة واليقين.